موتور خودرو برای کارکرد و احتراق مناسب و احتراق کامل نیازمند درست کار کردن سیستم های مختلفی از خودرو هستش که یکی از اون سیستم ها سیستم جرقه زنی هستش. سیستم جرقه زنی اجزای مختلفی داره که مهمترین جزء اون کوئل هستش. سلام دوستان، قراره تو این ویدیو با هم یک کوئل خودرو رو بررسی کنیم. تمام عیب هایی که ناشی از کوئل هستش، شواهد خرابی اون و هرچین عواملی که باعث خرابی کوئل میشه رو با هم بررسی کنیم. کوئل نقش بسیار مهمی داره در افزایش ولتاژ برای جرقه زنی مناسب شمع. بریم با هم دیگه روی میز کار کوئل را به صورت کامل تشریح کنیم و تمامی مواردی که مربوط به خرابی‌های کوئل هستش بررسی کنیم و انواع و اقسام کوئل هم با هم بررسی کنیم. خب دوستان، کوئل خودرو ممکنه شما با نام کوئل یا ایگنیشن کوئل، اصطلاح فنی اون تو نقشه های در واقع خودرو و یا پارامترهای دیاگ هستش. ببینید برای جرقه زنی خودرو نیاز به یک ولتاژ بالایی داره. خب هرچه ولتاژ بالاتر باشه، جرقه‌ای که در سر شمع زده میشه پرتاب بیشتری داره و جرقه قوی‌تری است. در محفظه احتراق ما دو تا عامل وجود داره در محفظه‌های احتراق که باعث میشه خودرو نیاز به ولتاژ بالایی داشته باشه. اولا گپ شمع هستش یا فیلر دهانی شمع هستش، یعنی فاصله بین الکترود بیرونی و در واقع این زغال یا الکترود داخلی شمع هستش. این فاصله در واقع فاصله استاندارد اونم 9 میلیمتر هستش، باعث میشه که شمع خود نیاز به یک ولتاژ بالایی داشته باشه برای اینکه پرتاب جرقه از این الکترود به این الکترود صورت بگیره. خب همچنین در زمانی که شما نیاز به جرقه دارید، همون زمان هستش که خودرو در حالت تراکم بالا هستش و همین تراکم بالا و فشار بالا باعث میشه که مقاومت در واقع بین این دو الکترود، بین این دو در واقع پلاتین شمع بیشتر بشه و برای همین هستش که نیاز هستش که یک ولتاژ بالایی ایجاد بشه تا این پرتاب جرقه صورت بگیره و این جرقه اصلا به طور کلی کیفیت بالاتری داشته باشه. خب به همین دلیل هستش که کوئل در خودرو نهادینه شده و اساس عملکرد کوئل در واقع همین افزایش ولتاژ ارسالی به شمع هستش. ببینید کوئل خودرو به طور کلی یک ترانسفورماتور هستش. ببینید اگه دقت کردید در خیابون‌ها، جاده‌ها یک تیر چراغ برقی هستش که در اون ترانس وجود داره. کوئل خودرو یک نمونه از اون هستش. ترانسفورماتور وظیفش تغییر ولتاژ هستش، یا کاهش یا افزایش، و در واقع این ترانسفورماتور افزایش ولتاژ صورت میده و تا حدود 30,000 ولت برق 12 ولتی که ورود پیدا میکنه به این ترانسفورماتور رو افزایش میده و ارسال میکنه بر روی شمع. انواع کوئل که بخوام خدمتتون عرض کنم، ببینید ما به طور کلی 3 مدل کوئل داریم. کوئل دوبل داریم، کوئل کتابی و کوئل های در واقع قلمی یا تکی. خب که دونه دونه همه رو براتون توضیح میدم. خب کوئل دوبل ببینید دارای در واقع دو کوئل هستش. خب که یکیش ترانسفورماتوریه برای سیلندرهای 1 و 4 و یکیش برای سیلندرهای 2 و 3. یعنی در واقع 2 عدد ترانسفورماتور در این کوئل ها وجود داره که هر کدوم از اونها جرقه را به طور همزمان روی 2 تا سیلندر یا ولتاژ را برای 2 تا سیلندر ارسال میکنن و در واقع این ترانسفورماتور در 2 سیلندری که قطعا یکیشون در حالت تخلیه و یکیشون در حالت تراکم هستش جرقه زده میشه و در حالت تراکم چون فشار مقاومت بیشتری هست، ولتاژ بیشتری ارسال میشه و در حالت تخلیه هم ولتاژ کمتری ارسال میشه. دومین کوئل هم کوئل کتابی هستش. کوئل کتابی هم مثل کوئل در واقع دو نوع ترانسفورماتور داره که یکیش در واقع وظیفه ارسال ولتاژ به سیلندرهای 1 و 4، شمع‌های 1 و 4 و یکی دیگهش هم 2 و 3. اما کوئل‌های قلمی یا تکی
که حالا تو بعضی از خودروها مثل EF7 L90 مگان وجود داره. اینا شامل یک ترانسفورماتور هستش که مستقیم روی شمع قرار داره و جرقه برای همون سیلندر که شمع در اون قرار داره ارسال میکنه. خب لازمه بدونید هر ترانسفورماتور یا هر کوئل در واقع یک سیمپیچ اولیه داره، یک سیمپیچ ثانویه. خب سیمپیچ اولیه که در اون برق 12 ولت وارد میشه و دور یک هسته آهنی میچرخه. اگه دقت کنید این هسته آهنی، خب اگه دقت کنید این هسته آهنی هستش و سیمپیچ اولیه که سیم‌های درشتری داره، برق 12 ولت وارد اون میشه و دور این هسته جریان الکتریسیته رو القا میکنه. با قطع شدن در واقع سیمپیچ اولیه، سیمپیچ ثانویه در دور بالاتری قرار داره و شامل سیم‌های نازکتری هست. این سیمپیچ ثانویه تا 30,000 ولت این ولتاژ رو افزایش میده و برای ارسال به شمع و خارج شدن از قسمت منفی شمع این ولتاژ از سیمپیچ ثانویه خارج میشه. اما یه نکته‌ای که میخوام خدمتتون عرض کنم، ببینید تنها راه خروج برقی که از کوئل از سیمپیچ ثانویه خارج میشه اتصال در واقع این رزوها و یا همون قسمتی که شمع به بدنه اتصال داره، یعنی برق تنها راه خروجش اینجاست، ولتاژ در واقع خروجی از سیمپیچ ثانویه. وقتی کوئل ولتاژ رو به اینجا وارد میکنه، انتقال داده میشه به این پلاتین و برای خارج شدن و در واقع خروج این ولتاژ نیاز به اتصال به بدنه داره و هیچ اتصالی اینجا وجود نداره مگه اینکه پرش کنه و به این قسمت برسه و این قسمت از طریق اتصالی که به بدنه داره این ولتاژ خارج میشه. پس برق از سر شمع وارد میشه به اینجا، برق 30,000 ولت، حالا کمتر یا بیشتر، ولی از 10,000 تا 30,000 ولت این ولتاژ وجود داره. به این پلاتین و زغال انتهایی وارد میشه و برای خروج از در واقع شمع باید پرتاب به صورت بگیره و پرتاب جرقه همون جرقه‌ایه که ما نیاز داریم برای احتراق موتور، احتراق درون محفظه احتراق. خب در اینجا من نمونه‌ای از کوئل ها رو خدمتتون قرار دادم. کوئل تکی 2 پایه و 3 پایه داره. خب معمولا هم 2 پایه هستش. مثلا این کوئل این 2 پایه‌ای که می‌بینید، این 2 پایه یکیش برق 12 ولت هستش و دیگری هم در واقع منفی تحریک کوئل از طریق ECU هستش. این 2 پایه بعضی موارد هم 3 پایه هستن که یک پایه اضافی اون در واقع شیلد هستش یا پایه محافظ یا همون نویزگیر هم میشه گفت، مثل خودروهای L90 و EF7 هستش. برق 12 ولتشون هم از رله دوب میگیرن. اما در واقع کوئل های دوب 3 پایه و 4 پایه هستن. چجوریه؟ یکی از پایه های در واقع کوئل های دوب برق 12 ولت ارسالی از رله دوبل هستش. 2 تا منفی داره که هر کدوم برای در واقع کوئل های 1 و 4 و 2 و 3 هستش و یکی دیگه از در واقع پایه های اون در واقع غلاف یا نویزگیر یا محافظ یا شیلد هستش. پس 2 تا پایه منفی که از ECU ارسال میشه، یه پایه مثبت که از رله دوبل و یکم محافظ اون هست. خب کوئل های کتابی در واقع اگه بخوام کوئل های کتابی هم براتون مثال بزنم، اگه دقت کنید کوئل های کتابی هم 4 پایه هستن، 4 پایه یا 5 پایه که ما نوع 5 پایه هم خدمتتون توضیح میدم. یکی از پایه های کوئل های کتابی مثبت 12 ولت که از در واقع رله دوب میاد. 2 تا منفی از ECU برای کوئل های 1 و 4 و 2 و 3 برای این کوئل ارسال میشه و یکی دیگهش هم مربوط به سیستم دفیای خودرو هستش.
سیستم دفیا خودرو که خدمتتون عرض می‌کنم. سیستم دفیا فقط تو کوئل های کتابی وجود داره و عملکردش مثل سنسور میلسوپاپه و وظیفه اون تشخیص حالت تراکمه برای جرقه زدن در همون سیلندر. کوئل از سیستم دفیا یک اطلاعات برگشتی دریافت میکنه و به ECU ارسال میکنه. ECU هم طبق اون مشخص میکنه کدوم یکی از اون دوتا سیلندری که الان در حالت در واقع جرقه زنی هستن کدوم یکیش در حالت تراکم قرار و ECU مشخص میکنه که کدوم یکی از سیلندرها باید پاشش سوخت صورت بگیره. خب سیستم دفیا دوستان نگاه کنید، الان در نوع ولئو کوئل کتابی حالا تیپ 5 سیستم دفیا مشخص. این بردی که میبینی سیستم دفیا، این آیسی سیستم دفیا هستش. سیستم دفیا بر اساس میزان ولتاژ مصرفی از طریق دهانی شمع متوجه میشه کدوم یکی دو حالت تراکم قرار داره و به این صورته که ابتدا کوئل به صورت اتوماتیک ولتاژ را بین دو تا مقاومت شمع مثلا 1 و 4 در واقع طبق قانون اوم تقسیم میکنه و قانون اوم هم که بیان میکنه که تفاوت مقاومت در بین دو تا مصرف کننده ولتاژ به همون میزان تقسیم میکنه، یعنی هرچه مصرف کننده بیشتر باشه ولتاژ بیشتری براش ارسال میشه و همین بیشتر ارسال شدن ولتاژ هستش که سیستم دفیا متوجه میشه که کدوم سیلندر در حالت تراکم قرار داره و بعد از اینکه آیسی دفیا تشخیص میده که کدوم یکی از دو تا شمع مقاومت بالاتری داره، این در واقع تشخیص رو به اطلاعات پالس تبدیل میکنه و به ECU ارسال میکنه. ECU مطابق با اون پاشش جرقه را در حالت ترتیبی قرار داره رو تنظیم و اصلاح میکنه و در واقع پاشش در اون سیلندر مخصوص در واقع صورت میده و دستور پاشش در اون سیلندر رو ارسال میکنه. اما عیب‌هایی که سیستم دفیا ممکنه داشته باشه، ببینید سیستم دفیا از طریق مقاومت دهانی شمع متوجه در واقع این تشخیص میشه که کدوم سیلندر در حالت تراکم قرار داره. خب حالا هر آن چیزی که مقاومت شمع رو تغییر بده یا روی اون تاثیر بذاره باعث اشتباه کردن سیستم دفیا میشه. مثلا چی؟ فیلر دهانی شمع. ببینید دوستان فیلر استاندارد خدمتتون عرض کردم 9 دهم، اما اگر متفاوت باشه در 4 تا شمع سیستم دفیا به اشتباه میفته، یعنی مقاومت دهانی شمع تغییر میکنه و سیستم دفیا دچار مشکل میشه. حتما باید فیلرهای در صورتی که خطای در واقع سیستم دفیا رو دیدید یا سنسور میلسوپاپ تو مدل های جدیدتر یا فاز جرقه زنی، خطای عدم تشخیص فاز جرقه زنی، اولین کار باید دهانی شمع رو بررسی کنید. خب دومین کار خود شمع یا برق‌دوزی از شمع و وایر باعثی بررسی بشه، چرا که باعث تغییر مقاومت و به اشتباه افتادن سیستم دفیا میشه. پس حتما باید برق‌دوزی رو در شمع و وایر بررسی. اگر برق‌دوزی روی شمع باشه خطوط سیاه شما مشاهده میکنید روی سرامیک شمع، اگه برق‌دوزی روی درون وایر باشه خطوط سفید رنگی در داخل وایر شما مشاهده میکنید و متوجه برق‌دوزی اون میشید. همچنین ممکنه وایرها دچار ترک باشه، دچار شکستگی باشه، شمع‌ها همینطور سرامیک شکسته باشه و این اشتباه برای سیستم دفیا رخ بده. یکی دیگه از عواملی که خیلی مهم هست ببینید کوئل‌های که دارای سیستم دفیا هستن، همیشه یادتون باشه شمع تقلبی باعث به اشتباه افتادن سیستم دفیا میشه. شمع تقلبی جواب نمیده برای کوئل‌هایی که داره سیستم دفیا داشت و شمع حتما باید اصلی با کیفیت باشه. این هم یکی دیگه از نکات باید بررسی. خب اما کوئل‌های کتابی دو مدل وجود داره. خب یه مدل که بهش میگن تیپ 5 یا تیو 5 که بدین صورته سوکتش. یه مدل دیگه هم کوئل‌های رانایی میگن، سوکتش هم به این شکله، کوئل‌های رانایی. خب این دو مدلی که وجود داره.
خب کوئل های در واقع سوکت تیپ 5G یا TU5 خب داره 4 پایه هستن که پایه شماره 1 برق 12 ولت از رله دور، پایه شماره 2 سیگنال ارسالی سیستم دفیاه، پایه شماره 3 و 4 هم منفی کوئل های 1 و 4 و 2 و 3 هستند. اما کوئل های رانایی، کوئل های سوکت رانایی اگه دقت کنید 5 پایه هستند که در واقع این پایه اولی منفی کوئل 1 و 4، پایه وسطی مثبت دریافتی از در واقع رله دوبل هستش مثبت 12 ولت، پایه پایینی سمت چپ منفی کوئل 2 و 3، پایه بالایی منفی این پایه اضافی، این پایه بالا سمت چپ که پایه سیگنال دفیا هستش و پایه بالایی سمت راست منفی دائم برای سیم پیچ ثانوی هستش و این پایه اضافه تر نسبت به کوئل های تیپ 5 هستش. نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم ابتداءً اتصال بدنی کوئل از طریق پیچ هایی که تی بیس میخوره اینجا به روی سرسیدند رو بررسی کنید. چرا؟ چون همین پیچ هایی که کوئل رو به سرسیدند اتصال میکنه متصل میکنه اگه شل باشن ممکنه در استارت سرد کوئل ضعیف عمل کنه و حتی ممکنه خطای در واقع عدم جرقه زنی، عدم احتراق هم به وجود بیاد. یه نکته دیگه هم خدمتتون عرض کنم، سولفات شدن برجک های فشار قوی هستش یا سوخته شدن اونا. بعضی موقع این در واقع برجک های فشار قوی سوخته میشن اگه دقت. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که این پنلی که درون وایر وجود داره اتصال مناسبی نداره با برجک ها و باعث میشه که جرقه در همین محدوده صورت بگیره و باعث سوزونده شدن این پلاستیکی های برجک بشه. به جز اون شما باید دقت کنید که این پنلی که درون وایر وجود داره حتما درون در واقع برجک نشسته باشه و برعکس هم نباشه. خب این سر گشاده در واقع پنل، خب این سر گشاد برای قرار گرفتن روی شمع هستش و این سر دیگهش برای قرار گرفتن روی کوئل به این صورت. خب اگر این عامل برعکس باشه حتما کیفیت احتراق پایین میاد و در واقع جرقه شمع کمتر میشه و فنر بوت‌ها به خاطر عدم جاگیر بودن باعث میشه که خودت تک کار کنه و حتی بد کار کنه ماشین و حتما باید فنر درست قرار بگیره. همچنین ممکنه این فنر وقتی که شما اینو قرار میدید وایر هم قرار میگیره روی کوئل روی برجک، خب ممکنه این وایر به میزان درستی بالا نیاد و شمع درست روی اون قرار نگیره. حتما باید میزان کشیدگی وایر رو بررسی کنید و اگر اینجوری بوده حتما یه مقدار اینو بکشید که بازتر بشه و درست در جای خودش قرار بگیره. خب یکی دیگه از نکاتی که میخوام خدمتتون عرض کنم، دقت کنید که هر کدوم از کوئل ها بر حسب یک نوع ECU جواب میده. پس کارخانه سازنده تا الان بر حسب تجربه شما باید بررسی کنید که کارخانه چه کارخانه سازنده روی چه نوع ECU هایی جواب میده و دچار مشکل نمیشه. مثلا اگه دقت کنید این کوئل ولئو فرانسوی روی خودروهایی با ECU ولئو یا انواع بوش جواب میده. این کوئل کروز هستش روی خودروهایی با ECU زیمنس جواب میده و این کوئلی که مارک در واقع مایفو هستش اگه دقت کنید این کوئل هم روی ECU های در واقع غرب استیل جواب میده و دچار مشکل نمیشه.
یکی دیگه از نکاتی که باید خدمتتون عرض کنم، اگه کمپرس موتور پایین باشه و سیلندر معیوب باشه هم خطای عدم احتراق یا احتراق ناقص یا تشخیص واضح جرقه‌بندی داریم. پس حتما کمپرس سیلندرها رو هم اندازه‌گیری کنید. مورد دیگه خرابی سوزن‌های انجکتور هم باعث افزایش در واقع مقاومت یا کاهش مقاومت میشه، به گونه‌ای که مثلا اگر پاشش کم باشه فشار در واقع محفظه احتراق کمتر میشه، احتراق ناقص پایین میره. اگر پاشش یا بیشتر باشه یا اصطلاحاً سوزن دچار شره کردن بشه، باعث میشه سرش هم خیس بشه و این مقاومت تغییر کنه و باز هم در واقع خطای عدم احتراق ایجاد بشه یا تشخیص فاز جرقه زنی. خب محل قرارگیری در واقع کوئل‌های مدادی یا کتابی روی سرسیلند مستقیم یا روی شم قرار دارن و کوئل‌های دوبل هم روی در واقع کنار سرسیلند قرار دارن. خب میریم به قسمت در واقع تست عهمی کوئل و بررسی سلامت کوئل از طریق تست عهمی. میخوایم بررسی کنیم که کوئل در واقع طبق مقاومتی که بین پایه های سوکت و یا برجک ها وجود داره، سیم پیچ ها آیا سالم هستند یا نه. چجوری این کار میکنیم؟ ببینید در کوئل های تیپ 5G همونطوری که خدمتتون عرض کردم، اگه یادتون باشه گفتیم پایه 1 مثبت 12، پایه 2 سیگنال ارسالی، پایه 3 کوئل های در واقع 2 و 3 و پایه 4 هم کوئل های 1 سیم پیچ 1 و 4. خب البته کوئل های 1 و 4 برای تست مقاومت سیم پیچ اولیه، یعنی سلامت سیم پیچ اولیه در کوئل های 1 و 4 و 2 و 3 چی کار میکنیم؟ ما باید اول مولتیمتر در رنج، اولا که استاندارد مقاومت بین سوکت ها و پایه های کوئل ها باید زیر 1 اوم باشه. پس رنج مقاومت را حتما جوری بذارید که زیر 1 اوم هم اندازه گیری کنه. میایم چیکار میکنیم؟ بین پایه شماره 1 و 2 مقاومت رو اندازه میگیریم. ببخشید بین پایه شماره 1 و 3 مقاومت رو اندازه میگیریم و نگاه میکنیم ببینیم مقاومت چنده. ببینید 19. در نظر داشته باشید که این کوئل خراب. خب بین پایه شماره 1 و یعنی سیم پیچ اولیه کوئل 1 و 4 2 و 3 خراب. بین پایه شماره 1 و 4 که اندازه بگیریم مقاومت 16. اگه دقت کرده باشید یک لحظه این هم نشون میده که در واقع سیم پیچ جفت سیم پیچ ها ایراد داره و سیم پیچ اولیه هر دو کوئل دچار مشکله و ایراد داره. حالا مقاومت درست 11 زده. خب مقاومتی که این داره 11 و اشتباه. خب این مقاومت اولیه در واقع کوئل های Q5. اما برای مقاومت سیم پیچ ثانویه، بررسی مقاومت سیم پیچ ثانویه کوئل های Q5 یا تیپ 5G ما بین برجک های 1 و 4 و 2 و 3 مقاومت اندازه میگیریم و تقریبا باید تو رنج 15 کیلو اوم باشن. ببینید 1 و 4 مقاومتش قابل اندازه‌گیری نیست و این سیم پیچ ثانویه هم سوخته. مقاومت 2 و 3 هم همینطور. بله همینطور. پس برای تست مقاومت سیم پیچ ثانویه هم بین برجک های 2 و 3 و 1 و 4 برای اندازه‌گیری سیم پیچ ثانویه کوئل 2 و 3 و سیم پیچ ثانویه کوئل 1 و 4 این مقاومت اندازه‌گیری و باید تو رنج 15 کیلو اوم باشه. اما برای تست مقاومت کوئل های رانایی، خب کوئل های رانایی همونطوری که خدمتتون عرض کردم 5 پایه بوده. خب و پایه
پایین سمت راست، پایین سمت راست منفی کوئل 1 و 4، پایه وسط، پایین وسط این پایه مثبت 12 ولت از رله دور، پایه پایین سمت چپ منفی کوئل 2 و 3، پایه بالا هم منفی دائم سیم پیچ ثانویه و پایه بالا سمت چپ هم فیدبک ارسالی سیستم دفیا هست. خب برای اندازه‌گیری سیم پیچ اولیه در واقع کوئل های رانایی بین پایه 1 و 2 سیم پیچ اولیه کوئل 1 و 4 و بین پایه 2 و 3 سیم پیچ اولیه کوئل 2 و 3 مشخص میشه. پس و رنج استانداردش هم باید مثل کوئل TU5V یا تیپ 5 همونطور که خدمتتون عرض کردم زیر 1 اوم باشه. خب این کوئل هم دچار مشکل هستش. بین 2 و در واقع 3 هم سیم پیچ اولیه کوئل ببینید زیر 1 اوم نیست و این هم سیم پیچ اولیه جو کوئل ها دچار. پس این نشون میده که ما درست کوئل عوض کردیم، همه مواردی که خدمتتون عرض کردم ما بررسی کردیم. اما برای تست مقاومت سیم پیچ ثانویه کوئل های رانایی مثل TU5V خب ما 1 و 4 و 2 3 برجک های 1 و 4 و 2 و 3 رو با هم دیگه اندازیم، اما تفاوتش اینه که باید رنج استاندارد اون حول و حوش 10 کیلو اوم باشه، 10 کیلو اوم باشه. پس ما اینا روی 20 کار میذاریم. 1 و 4 بله 9 کیلو اوم، 2 و 3 هم 9 کیلو اوم. حالا باز هم ضعیفه کوئل در واقع سیم پیچ ثانویه هاشون هم مقاومت کمی داره و ولی باز هم جواب میداد سیم پیچ ثانویه این کوئل ها. این هم از بررسی این کوئل. خب دوستان این هم از بررسی کوئل، اصول، عملکرد و انواع عیب‌هایی که ممکنه به وجود بیاره رو خدمتتون عرض کردیم. دو تا نکته هست که خدمتتون عرض کنم. اولین نکته این که در خلال ویدیو هم خدمتتون عرض کردم ببینید قطعات تقلبی در بازار به وفور زیاد شده و دقت کنید شمع‌هایی که مناسب این سیستم های TU5V و رانایی هستش حتما باید از نوع اصلی باشه. حالا ممکنه بعضی از خودروهای مدل پایین هر نوع شمعی هم بندازی اشکال نداشته باشه، اما در سیستم های دفیا کوئل هایی که دارای سیستم دفیا هسته شما حتما باید نکته رو بررسی. دومین نکته هم خدمتتون عرض کردم هر کوئلی مناسب به یک نوع ایسیو، یعنی کارخانه سازنده بر حسب در واقع نوع ساختی که داشته تا الان اینجوری بوده که هر نوع کوئل بر حسب کارخانه سازنده اون روی یک نوع ایسیو خاصی جواب میده و ممکنه روی ایسیو دیگه جواب نده. و نکته پایانی هم که طبق معمول ازتون خواهش میکنم اگر فکر میکنید این ویدیو مناسب بود، مفید بود، حتما لایک کنید، کامنت کنید، سوالاتی که دارید از من بپرسید، برای دوستانتون ارسال کنید، شاید برای اونها مفید بشه. اگر هم در واقع نقطه نظری دارید برای من حتما کامنت کنید. موفق و مؤید باشید.